In tonight's lesson, we're going to work on an idiom which is used in our daily conversation. Also, we're going to work on an important word from VOA News Word. And finally, if we have time, we can translate some vocabularies from a topic. So let us start our tonight's lesson. خب بیاییم که درس امشب ما را آغاز کنیم. Welcome to English in a Minute. Welcome to English in a Minute. خوش آمدین در انگلیسی یک دقیقه. Welcome خوش آمدین. To به English انگلیسی in a minute در یک دقیقه. This expression sounds as if we're flying in the sky. This expression sounds as if we're flying in the sky. این اصطلاح احتمال میده که ما در آسمان پرواز میکنیم. دوستان عزیز، مثل که داریم ما بعضی از اصطلاحات داریم که روزمره استفاده میکنیم. مثلا ما میگم دلم برات میسوزه، چی گپا، خیر و خیرتی، یا مثلا میگم ما در مزار بلد نیستم. به می شکل در انگلیسی هم ما بعضی از اصطلاحات داریم که در محاوره روزمره ما استفاده میشه. پس بیاین که ببینیم در یک دقیقه ما کدام اصطلاح را میآموزیم. A minute. This expression sounds as if we're flying in the sky. This expression sounds as if we are flying in the sky. این اصطلاح احتمال میده گویا که ما در آسمان پرواز میکنیم. This expression این اصطلاح sounds به نظر میرسه. اینجا sound صدا مانا نمیده. As if گویا که فقط که we are flying ما در حال پرواز کردن هستیم. در کجا؟ In the sky در آسمان. Up in the air. Up in the air. Up in the air دوستای عزیز سردرگم بودن مانا میده و یا ای که نامعلوم و یا نامشخص معنا داره. مثلا ما و شما میانه دری یا در زبان خود ما میگیم که پلانای ما یا کارای ما کلش سردرگم است، هیچ معلوم نیستن. پس سردرگم به معنای ازی که نامعلوم و یا نامشخص. But does this actually mean we are floating above the ground? But does this actually mean we're floating above the ground? اما آیا این واقعا یک معنا داره که ما در بالای زمین در حال شنا هستیم؟ But اما does this actually mean آیا این واقعا هم یک معنا میده؟ We're floating ما در حال شنا هستیم. Floating یعنی در حال شنا. Above the ground در بالای زمین. Above یعنی در بالای. Ground یعنی زمین. So your cousin is graduating خب محاوره دو شخص رو ببینیم که چطور یه اصطلاح را استفاده میکنن. from high school this year. So your cousin is graduating from high school this year. خب دیگه دختر خاله، cousin دختر خاله، بچه خاله، دختر عمه، بچه عمه، دختر کاکا، ماما یا بچه ماما، خاله، تمامش معنا میده. خب ما یکش انتخاب میکنیم. خب دختر عمه شما دیگه امسال از مکتب لیسه فارغ میشه دیگه. Has she decided on a college? Has she decided on a college? آیا او در مورد دانشگاه خود تصمیم گرفته است؟ زمان حال کامل است. Has she decided؟ آیا او تصمیم گرفته است on a college؟ آن اینجا در بالای معنا نمیده دوستای عزیز. یک لغت نظر به جمله چندین معنا را داره. پس اینجا آن معنایش میشه در مورد. Has she decided on a college؟ آیا او در مورد دانشگاه خود تصمیم گرفته است؟ She hasn't decided on anything yet. She hasn't decided on anything yet. وی تا هنوز در مورد هیچ چیزی تصمیم نگرفته است. She hasn't decided. او تصمیم نگرفته است. On anything در مورد کدام چیزی. Yet یعنی تا هنوز. ببینید دوستای عزیز در محاوره زمانی که خارجی ها گپ میزنن یا گویندگان اصل انگلیسی آنها از مخففات استفاده میکنن. مثلا در کتاب شما که نوشته میکنین باید نوشته کنین که she has not decided on anything yet. اما زمانی که محاوره میکنین متوجه باشین که گویندگان اصل انگلیسی از مخففات استفاده میکنه. has not مخففش میشه hasn't.
hasn't. She hasn't decided on anything yet. دوباره بشنوید. Has she decided on the college? She hasn't decided on anything yet. All her college plans are up in the air. All her college plans are up in the air. تمام پلان‌های دانشگاهی از او سردرگم است. سردرگم چی مانا میده؟ کدام اصطلاح است؟ up in the air. و متوجه باشین که هوا را آیر تلفظ نمیکنین. بعضی شاگردا هست که آیر تلفظ میکنن، تلفظش غلط است. ببینید که اینجا خارجی ها میگن air. یعنی چی؟ air. up in the air یعنی سردرگم مانا میده. باز اینجا تو مانا نمیکنه که در بالای هواست. انگلیسی هم تو یک ویژگی داره، چندین کلمات یک جای میشه یک مفهوم دیگر ارائه میکنه. مثلا من یک اصطلاح دیگر ماناش میگم a piece of cake. a piece of cake معنایش یعنی بسیار آسان است. درست است؟ مثلا من میگم که teaching English is a piece of cake for me. تدریس انگلیسی به من بسیار آسان است. باز اینجا من تو ترجمه نمیکنم که تدریس انگلیسی برای من یک توتا کیک است. یعنی نظر به جمله ترجمه میشه. Please give me a piece of cake for me. لطفاً برای ما یک توتا کیک بتین. اینجا نظر به جمله ترجمه شد. اما در صورتی که بگوییم که drinking water is a piece of cake، نوشیدن آب piece of cake، باز اینجا نمیگم که یک توتا کیک است. یعنی بسیار آسان است. پس کلمات انگلیسی چندین کلمه یک جای میشه یک معنای کاملا جدید ارائه میکنه. او را به نام ایدیم میگه. ایدیم یعنی اصطلاح. مثلا up در بالای مانا میته، in در مانا میته، air هوا. up in the air چند کلمه یک جای شد معناش میشه سردرگم یا نامعلوم. All her college plans are up in the air. تمام پلان های کالج از او سردرگم است. معلوم نیست. اینجا نمیگن که تمام پلان های کالجش دانشگاهش در هواست. اتو ترجمه نمیشه. She doesn't even know what she wants to study. She doesn't even know what she wants to study. او حتی نمیفهمه که چی را باید مطالعه کنه یا چی را میخواد که مطالعه کنه. حتی این را نمیفهمه که کدام رشته را باید بخونه. She had better get on it. She had better get on it. خوب است یا در فایدهش است که باید یک تصمیم بگیره دیگه. If something is up in the air, If something is up in the air. اگر چیزی up in the air باشه. it is undecided and uncertain. It is undecided and uncertain. ای نامشخص و نامطمئن است. It is undecided یعنی نامشخص. And uncertain و چی؟ Sorry. It is undecided یعنی ای تصمیم نگرفته شده است. It is undecided ای تصمیم نگرفته شده. And uncertain و نامشخص است. یعنی زمانی که شما میگین که something is up in the air یک چیزی سردرگم باشه و ایمان که it's uncertain and undecided. For example, my travel to the United States of America is up in the air. سفر ما در ایالات متحده up in the air است. up in the air یعنی چیه؟ سردرگم است. و ایمان که تانوس تصمیم نگرفتیم و تانوس معلوم هم نیست. For example, choosing the right course is up in the air for my brother. انتخاب نمودن بهترین کورس یا کورس خواب برای برادرم up in the air است. وقتی که تانوس تصمیم نگرفته و معلوم هم نیست. What is up in the air to you? با شما چی سردرگم است؟ Can you give me an example? میشه برای ما یک مثال بتین؟ What is up in the air? Yeah, you can say شما میتونید بگوین که bringing peace in Afghanistan is up in the air. آوردن صلح در افغانستان چی است؟ up in the air است. چی مانا میده؟ یعنی سردرگم. تانوس تصمیم گرفته نشده و هم معلوم نیست که چه وقت میآید. If an object is floating through the air, If an object is floating through the air. اگر یک چیز، یک شی، object اینجا مفعول مانا نمیده دوستای منظورش یک چیز است. اگر یک میتونن مفعول هم بگین. اگر یک مفعول یا یک چیز در هوا در حال شنا باشه. If an object اگر یک object یک مفعول یک چیزی is floating در حال شنا باشه through the air در چی؟ در هوا. it is hard to know where it is going. It is hard to know where it is going. این بسیار سخت است یا این سخت است که بفهمی که
چیز در کجا میره. مثلا شما یک آبجکت، یک مفعول در هوا ببرین که پر میزنه یا پرنده است یا یک چیز دیگه، آیا شما او رو میفهمین که کجا میره؟ شما خودتان نمیفهمین، درست؟ پس it is hard to know where it's going، یعنی سخت است که بفهمیم که کجا میره. منظور از این است که اینمی اصطلاح از اینمی تو یک موضوع سرچشمه گرفته. و همچنان دوستان عزیز متوجه کجا باشین، تلفظ کجا. we are تلفظ نمی کنین، where خب متوجه باشین چه قسم میگه. it is hard to know where it is going متوجه؟ دوباره پلی میکنم. Floating through the air, it is hard to know where it is going, it is hard to know where it is going, which is where this expression comes from. which is where this expression comes from. که این اصطلاح از همینجا سرچشمه گرفته، یعنی از همین موضوع استدلالش پیدا شده. زمانی که یک چیز میگم up in the air یعنی اگه در هوا باشه و این مانا که سردرگم است دیگه معلوم نیست. In the past, در کجا؟ in the past در گذشته. people just said in the air. In the past people just said in the air. در گذشته مردم فقط میگفت که in the air یعنی در هوا و این مانا که سردرگم. اما But in the mid 1900s اما در وسط سالهای 1900. دوستان عزیز متوجه باشین 1900 از بعد از یک اس است به این معنی که از 1900 الا 10 سال یعنی تا سالهای 1900 یعنی یک دهه را در بر میگیره که 1901 1902 1903 تا 1909. پس این علامه اس به این معنی که years یعنی سالها. خب but in the mid 1900s اما در وسط سالهای 1900 ترجمه میکنیم. در وسط سالهای 1900 we added up. یعنی دانشمندان انگلیسی چی را اضافه کردن؟ up اضافه کردن یعنی up in there. اول in the air بود بعد از up in the air اضافه شد. پس دوستان عزیز ببینید که انگلیسی هم در حال چی است؟ آپدیت است. یعنی کسایی که مثلا 10 سال پیش 20 سال پیش 5 سال پیش انگلیسی خوانده اونا دوباره انگلیسیشان آپدیت کنن تا اینکه چیزای نو بیاموزن. این تبدیل شد به چی؟ up in the air یعنی سردرگم بودن. And that's English in a minute. و یام انگلیسی در 1 دقیقه بود که ما ایره در 5 دقیقه شد نه؟ یا زیاد شد برای شما تشریح کردیم. خب دوستان عزیز حالا من صدای زیر میوت میکنم و میخوانم شما ببینید که آیا من مثل نطاق خوانده میتونم یا خیر. بعد از شما هم صدایش میوت کنین خاموش کنین و مثل ما بخوانین که آیا شما مثل ما یا مثل نطاق خوانده میتونین یا خیر. VOA Learning English. Welcome to English in a minute. This expression sounds as if we're flying in the sky, up in the air. But does this actually mean we're floating above the ground? So, your cousin is graduating from high school this year. Has she decided on a college? She hasn't decided on anything yet. All her college plans are up in the air. She doesn't even know what she wants to study. She had better get on it. If something is up in the air, it is undecided and uncertain. If an object is floating through the air, it is hard to know where it is going, which is where this expression comes from. In the past, people just said in the air. But in the mid 1900s, we added up, making it up in the air. And that's English in a minute. خب حالا من دوباره پلی میکنم شما ایره دوباره بخوانید که آیا به می شکل شما خوانده میتونین یا نه. خب دوستان عزیز زمانی که شما اگر زیاد تمرین کنین زبانتان رو میشه و یک چیز هم ایره یک بار بشنوین که شما از خارجی یک انگیزه ببرین که خارجی چه قسم تلفظ میکنه و شما باید چه قسم تلفظ کنین. زبان خودش یک چیزی است که شما کاپی میکنین. یعنی مثلا شما گویندگان اصلی را میشنوین که اونا چه قسم گپ میزنن بعد از اونا الهام میبرین به مو شکل گپ میزنین. پس لغات اصطلاح را شما هرگز از روی کتاب یا دیکشنری یاد نکنین. لغات کوشش کنین که از ویدیوها یاد کنین تا اینکه در ذهنتان
لغت همیشه باشه. مثل که شما یک فیلم میبینین تا همیشه او فیلم در یاد شما میمانه. پس وقتی شما یک ویدیو تماشا میکنین، مثلا این ویدیو اصطلاح up in the air بود، این تصاویرش در ذهنتان میمونه و اصطلاح رو از یادتان نمیره. سردرگم بودن چی میگه؟ up in the air، up in the air. پس بخوانین آلی. خب کسایی که درست خوانده نتونستن اونا ناامید نشن، بخاطر که learning English takes time and patience. آموزش انگلیسی نیاز به وقت و حوصله داره. شما باید هر دویش داشته باشین و هر روز تمرین کنین. مثل که کسایی که زبانشان درست به رویخوانی انگلیسی یا کلمات نمیگرده، اونا باید بسیار تمرین کنن. مثلا یک لغت بیشتر از 5 6 الا 10 بار تکرار کنه تا که زبانش رو شود. مثلا ما میگیم اگر یک کسی که هیچ انگلیسی نخوانده باشه، مثلا یک کسی که بسیار کم انگلیسی خوانده باشه تا ما دو سی، اونا اگر این جمله رو بخونه چه قسم میخونه؟ All her college plans are up in the air. اما در صورتی که شما تکرار کنین all her college plans به این شکل که تکرار کرده برین، دوستای عزیز زبانتون رو میشه. مثل که یک خواننده like a singer sings a lot to prepare a beautiful song to you. مانند یک خواننده بسیار زمزمه میکنه تا اینکه بهترین آواز برای شما آماده بسازه، بهترین خواندن. شما میخواین گپ زدن انگلیسی رو یاد بگیرین، پس کلمات، جملات، مقالات را بسیار بلند بخوانین. و قدر بلند نه که همسایه خبر شود، یعنی به اندازه بلند بخوانین که شما صدایتان رو دوباره بشنوین و زبانتان رو میشه. بخاطر که English is not your native language. You are a non-native English speaker, so you need to practice a lot to repeat the words many times to habituate your tongue with the pronunciation and fluency of English. پس شما باید لغات تکرارن تلفظ کنین تا اینکه زبانتان به فصاحت کلمات انگلیسی گفته یگان تا آمیانه رو شود. خب دوستان عزیز، این بود درس امشب ما. امیدوار هستم که از درس ما لذت برده باشین. برای حمایت از برنامه ما فقط کافی است ویدیو را لایک کنین، نظریاتتان را نوشته کنین و ویدیو را هم شریک سازین. میتونین سوالاتتان را در قسمت کامنت به ما شیر کنید تا اینکه ما نظر و پیشنهادات و سوالات شما هم برنامه را ادامه بدیم.